با سلام به کانال دنیای فیزیک و شبیه سازی خوش اومدین. به ویدئوی دیگری از مجموعه آموزشی شبیه سازی دینامیک مولکولی با استفاده از نرم افزار لمس رسیدیم. در ویدئوی قبلی من در مورد مفهوم دما و نحوه کنترل دما در شبیه سازی ها صحبت کردم و به طور تئوری ترموستات های مختلف رو توضیح دادم و اونها رو با هم مقایسه کردم. در این ویدیو تصمیم دارم که به طور عملی و در قالب یک فایل اینپوت نحوه استفاده از هر ترموستات رو بهتون نشون بدم و در ادامه فرایند گرمایش و سرمایش رو هم توضیح بدم که چطور میتونین این رو شبیه سازی کنین. به همین منظور یک فایل اینپوتی براتون آماده کردم که در این فایل اینپوت مجموعه از ذرات آرگون که با هم برهم کنش لنارد جونز دارن رو قراره شبیه سازی کنیم و در نهایت نتیجه شبیه سازی رو هم در نرم افزار اوویتو ببینیم. در ویدیوهای قبلی من در مورد ساختار یک فایل اینپوت توضیح داده بودم و گفتم که هر فایل اینپوتی باید 6 بلوک مشخص داشته باشه که بلوک اول شروع شبیه سازیه. در این بلوک ما یونیت ها، ابعاد سیستم، نوع اتم ها رو مشخص میکنیم. بلوک دوم تعریف جعبه شبیه سازی هست و اینکه اتم ها رو به چه صورت توی این جعبه بچینیم. بلوک سوم فایل اینپوت تعریف پتانسیل برهم کنشی هست و بلوک چهارم تنظیم پارامترهای شبیه سازی مثل دادن سرعت‌های اولیه، مینیمایزیشن انرژی، تعریف فیکس ها و تعیین تایم استپ هستش یا ترمو و ترمو استایل. بلوک پنجم هم مربوط میشه به خروجی هایی که میخوایم از شبیه سازی بگیریم و در نهایت بلوک آخر مربوط میشه به ران شبیه سازی. ما میخوایم از این ساختار کلی یک فایل اینپوت استفاده کنیم و یک فایل اینپوت برای سیستمی از ذرات آرگون با برهم کنش لنارد جونز آماده کنیم. بر اساس ساختار کلی فایل اینپوت ما در ابتدا باید مشخص کنیم که شبیه سازی در چه بعد داره انجام میشه. اگر دستور دایمنشن براش عدد 3 انتخاب بشه این نشون میده که شبیه سازی در 3 بعد داره انجام میشه و اگر عدد 2 بذارین نشون دهنده این هستش که یک شبیه سازی در 2 بعد دارین. بعد از اون باید یونیت رو مشخص کنیم. دستور یونیت تعیین میکنه که شبیه سازی در چه دستگاه یکایی انجام میشه، یعنی کمیت های مثل طول، انرژی، زمان، دما و جرم چطور اندازه گیری میشن که در اینجا ما از استایل متال استفاده کردیم. در استایل متال جرم بر حسب گرم، فاصله بر حسب آنگستروم، زمان بر حسب پیکوسکند و انرژی هم بر حسب الکترون ولت هستش. اگر یونیت ستون رو ریل در نظر می گرفتین در اون صورت تایم زمانتون femto سکند بود، فاصله آنگستروم، جرم گرم، ولی انرژی به جای اینکه الکترون ولت باشه کیلوگرم بر مول میشد. پس هر استایلی که برای یونیتس انتخاب کنین روی نتایج تاثیر میذاره. بعد از اون مشخص میکنیم که اتم هامون چه فرمی دارن. اتم استایلمون رو باید تعیین کنیم. اگر اتم استایل رو بذاریم اتمیک این نشون میده که ذرات و ساختار داخلی ندارن، حرکت انتقالی فقط دارن، حرکت چرخشی ندارن و هیچ پیوندی هم بین دوتا ذره یا چند تا ذره وجود نداره. بلوک دوم در فایل اینپوت مربوط میشه به سیستم دیفینیشن، یعنی ما باید بیایم جعبه شبیه سازی رو مشخص کنیم
و بعد مشخص کنیم که اتم ها به صورت رندوم داخل این جعبه هستن یا به صورت منظم و در یک ساختار کریستالی، که در اینجا ما میخوایم اتم ها رو به صورت منظم در یک ساختار کریستالی سیمپل کیوبیک تعریف کنیم. برای این کار در ابتدا یک منطقه ای رو با دستور ریژن در فضا ایجاد می کنیم. منطقه رو اول باید تعریف کنیم که این منطقه یک مکعب مربعی هست که اضلاع اون از -12 تا 12 در راستای x و y و z قرار داده شده و بعد دستور Create Box در واقع میاد این منطقه رو میسازه. بعد از اون ما از دستور لتیس استفاده میکنیم برای اینکه نقاط شبکه رو به صورت یک شبکه مکعبی ساده با ثابت شبکه 3.4 در این منطقه ایجاد کنه. ولی با توجه به توضیحاتی که تو ویدیوهای قبلی دادم، وقتی ما میخوایم از دستور لتیس استفاده کنیم، در واقع این دستور میاد در فضایی داخل -12 تا 12 نقاط شبکه رو قرار میده، به این صورت که نقاطی از شبکه که روی لبه های مرزی قرار می گیرن دیگه به حساب نمیان و نقاط شبکه در فاصله -12 تا 12 هستش. پس برای اینکه ما بعضی از نقاط شبکه رو از دست ندیم، داخل این فضای مکعب مربعیمون میایم یه فضای دیگه‌ای به اسم کیوب تعریف میکنیم که در اینجا این فضا در بازه -11 تا 11 تعریف شد و اسم منطقه هم کیوب هست و بعد از اون با دستور Create Atoms میاد روی تمام این نقاط شبکه‌ای که داخل و روی لبه این مکعب داخلی هست اتم هایی رو با جرم 39.95 گرم که جرم ذرات آرگونه قرار میده. پس به این ترتیب ما تونستیم یک جعبه شبیه سازی بسازیم و اتم ها رو داخل این جعبه قرار بدیم. بعد از اون بلوک بعدی مربوط میشه به تعریف پتانسیل برهم کنشی. پتانسیل برهم کنشی بین ذرات در اینجا با دستور پیر استایل مشخص شده که وقتی شما می نویسین لنارد جونز کات، این نشون میده که پتانسیل یه پتانسیل لنارد جونزه که دنباله اون در فاصله 8.5 کات شده. این پتانسیل یه بخش دافعه داره که با فاصله به توان 12 رابطه داره و یک بخش جاذبه داره که با وارون فاصله به توان 6 رابطه داره و دو پارامتر اپسیلون و سیگما هم این پتانسیل داره. اپسیلون در واقع عمق چاه پتانسیل رو نشون میده، یعنی اگر اینجا این نمودار پتانسیل بر حسب فاصله بین اتم ها باشه، اپسیلون عمق چاه پتانسیل رو نشون میده و سیگما هم در واقع قطر اتم هست یا کمترین فاصله‌ای که دو تا اتم میتونن نسبت به هم دیگه داشته باشن، که ما باید زمانی که از پتانسیل لنارد جونز استفاده میکنیم این اپسیلون و سیگما رو با استفاده از دستور پی کوئفیشنت مشخص کنیم که در اینجا اپسیلون 0.004 تعریف شده و سیگما هم 3.4. وقتی میگیم کاتاف 8.5 این نشون میده که از این قسمت به بعد از R مساوی با 8.5 به بعد برهم کنشی دیگه بین ذرات وجود نداره، یعنی اگه دو تا ذره در فاصله بیشتر از 8.5 داشته باشن دیگه برهم کنشی با هم دیگه نخواهند داشت.
بعد از تعریف انرژی پتانسیل نوبت به تنظیم پارامترهای شبیه سازی میرسه. به عنوان مثال دستور ترمو برای ما مشخص میکنه که کمیت‌های ترمودینامیکی مثل دما، فشار، حجم یا انرژی کل، انرژی جنبشی در چه گام‌های زمانی محاسبه بشن و پرینت بشه نتایجشون، که در اینجا عدد 1000 نشون میده که هر 1000 تایم استپ این کمیت ها باید محاسبه بشه و در فایل لوگ نوشته بشه. تایم استپ هم گام زمانیه که 1000 در اینجا در نظر گرفته شده و چون یونیتی که انتخاب کرده بودیم متاله، پس این تایم استپ میشه 1000 femtosecond. مینیمایز، دستور مینیمایز هم مینیمایزیشن انرژی رو انجام میده و بعد ما اینجا میتونیم دستور فیکس رو داشته باشیم که ترموستاتمون رو تعریف کنه. همونجور که در ویدیوی قبلی من توضیح دادم، برای ترموستات ها ما از دستور فیکس استفاده میکنیم. ترموستاتی که اینجا استفاده کردم نوز هوور هست که با دستور فیکس NVT temp این ترموستات وارد شبیه سازی میشه. هر فیکسی همونجور که دستور کلی فیکس این بالا نشون داده شده، هر فیکسی یک آیدی داره. آیدی که مربوط به این فیکس هست آیدیش 1، چون ممکنه که توی یک فایل اینپوت چند تا دستور فیکس باشه، باید هر فیکسی رو یک آیدی بهش نسبت بدیم. گروپ آیدی نشون میده که این فیکس روی چه گروهی از ذرات داره اعمال میشه. وقتی ما اول رو انتخاب میکنیم یعنی این فیکس روی همه ذرات داره اعمال میشه. NVT temp هم نشون میده که ترموستاتمون نوز هووره و آنسامبلی هم که داریم توش کار میکنیم آنسامبل NVT هست، یعنی تعداد ذرات، حجم و دمای سیستم توش ثابت نگه داشته میشه. تی استارت 300، تی استاپ هم 300 هست که این نشون میده دمای سیستم روی مقدار 300 تنظیم باید بشه. تی دمپ که پارامتر کوپلینگ بین سیستم با ترموستات هست، توی لمس یک مقدار بهینه‌ای براش تعریف شده که این مقدار 100 برابر گام زمانیه. یعنی گام زمانی اگر که 1000 باشه، در این صورت تی دمپ ما 1/10 میشه. و بعد مرحله پنجم تعریف خروجی های این شبیه سازیه. خروجی رو که من میخوام داشته باشم اینجا یک فایل دامپه که این فایل دامپ میاد استایلی که براش تعریف شده کاستم هست. هر 100 تایم استپ میاد اطلاعات مربوط به آیدی اتم ها، نوع اتم ها، موقعیت X, Y, Z و سرعت در راستای محور X, Y و Z رو ثبت میکنه. و بعد یه دستور دیگه هم دارم رستارت که هر 20000 تایم استپ یک فایل رستارت از موقعیت ذرات می نویسه برای اینکه اگر خواستیم شبیه سازی رو از یک زمان مشخصی دوباره انجام بدیم بتونیم از این فایل رستارت استفاده کنیم و شبیه سازی رو به جای اینکه از نقطه اول شروع کنیم بیایم از نقطه‌ای که یا از زمانی که این فایل رستارت نوشته شده شروع کنیم و ادامه بدیم. و در نهایت هم دستور ران رو داریم که مشخص میکنه برای چه مدت زمان این شبیه سازی باید انجام بشه. در اینجا من میخوام یه دستور جدیدی به نام آنفیکس رو هم بهتون معرفی کنم. وقتی شما آنفیکس استفاده میکنین و آیدی فیکس رو جلوش میذارین، این در واقع به نرم افزار لمس میگه که شما بعد از 100,000 تایم استپ بیا فیکس 1 رو حذفش کن، کنسلش کن یا رانش رو متوقف کن و این دفعه یک فیکس 1 رو که دما رو از 300 به 10 میبره استفاده کن. و در واقع با این کار ما میخوایم بعد از اینکه سیستم تو دمای 300 به تعادل رسید دماش رو بیاریم روی 10 و این کار رو هم توی دوباره 100,000 تایم استپ انجام بدیم.
خب بریم این رو ران کنیم و نتیجه رو در اوویتو ببینیم. برای ران کردن فایل اینپوت به فولدری که این فایل توش قرار داره میریم، در نوار ابزار بالا یک کلیک میکنیم یا کل این مسیر رو انتخاب میکنیم و اینجا cmd تایپ میکنیم، اینتر رو میزنیم. صفحه ترمینال که باز شد، دستور lmp فاصله این و اسم فایل اینپوت رو مینویسیم و اینتر رو میزنیم. خب همونجوری که میبینین شبیه سازی در حال ران شدن هست و باید صبر کنیم تا رانش کامل شه. من در واقع برای این ران زمان کم در نظر گرفتم، 100,000 تایم استپ، برای اینکه تو دمای 300 به تعادل برسه سیستم و بعد 100,000 گام زمانی دیگه هم تعریف کردم برای اینکه دما از 300 بره به 10، یعنی ما یک فرایند سرمایش رو ببینیم برای اینکه زود تموم بشه. ولی اگر که شما میخواین سیستم های واقعی رو شبیه سازی کنین، نیاز هستش که این زمان شبیه سازی به درستی انتخاب بشه. خب ران برنامه تموم شد. زمانی هم که طول کشید تقریبا 1 دقیقه و 23 ثانیه بود. شما وقتی تو این فولدر میاین میبینین که یک فایل دامپ براتون ایجاد شده، یک فایل لوگ و فایل های رستارت. فایل لوگ رو اگر باز کنین، اطلاعات که توی صفحه ترمینال در این صفحه میدیدین تماما اینجا ذخیره شده براتون. خب توی این فایل شما میبینین که 343 اتم ایجاد شدن و بعد مرحله مینیمایزیشن انرژی اینجا در 9 گام زمانی انجام شده و بعد از اون هم دیگه اطلاعات ترمودینامیکی در هر 1000 گام زمانی برای شما محاسبه و پرینت شده که در اینجا ستون اول استپ یا گام زمانی، ستون دوم تمپ دما هست، ایپر انرژی پتانسیل، ایمول انرژی بر واحد مول، توتال انرژی رو دارین توی این ستون و ستون آخر هم پرشر یا فشار هستش. من در ویدیوهای دیگه توضیح میدم که چطور شما میتونین از دستور ترمو استایل استفاده کنین تا این خروجی ها رو اونجور که خودتون میخواین تنظیم کنین. مثلا به جای ایمول براتون انرژی جنبشی رو نشون بده یا حجم رو یا چگالی رو. خب قسمت اول که 100,000 گام زمانی بود اینجا تموم شده و بعد مرحله دوم که دما رو میخواستیم از 300، اینجا دما از 300 همونجور که میبینین در حال کم شدن به 69 رسیده و در نهایت به 9.8، یعنی دما از 300 به 10 کاهش پیدا کرده. برای اینکه این فایل رو بتونیم، فایل دامپ رو توی اوویتو ببینیم، اوویتو رو باید باز کنم و فایل دامپ رو داخلش بندازم. خب فایل دامپ رو میتونین از اینجا بگیرین و داخل فایل اوویتو، داخل برنامه اوویتو بذارین. اینجا اوکی رو من میزنم و میتونین این جعبه شبیه سازی با ذراتی که داخلش قرار گرفته رو اینجا ببینین. خب همونجوری که توی فایل اینپوت من توضیح دادم، ما اول یه جعبه‌ای با طول ضلع 24 در راستای X, Y و Z تعریف کرده بودیم و بعد یه منطقه دیگه به نام کیوب با طول ضلع 22 که نقاط شبکه توی این منطقه کیوب قرار دارن. اینجا هم همینو میتونین مشاهده کنین. شما الان میبینین که این ردیف از اتم ها تا لبه جعبه شبیه سازی یه فاصله ای داره که این فاصله همون یک واحد
به اندازه یک آنگسترومی هستش که اختلاف بین جعبه شبیه سازی با منطقه در واقع کیوبمون هست. و بعد اگر که بیاین این قسمت سیمیولیشن سل رو بزنین، اطلاعات مربوط به جعبه شبیه سازی رو میتونین ببینین که گفته در راستای X طولش 24، در راستای Y 24، در راستای Z هم 24 هست و مرکز این جعبه در نقطه‌ای با مختصات -12، -12 و -12 قرار داره. اگر پلی رو بزنین میتونین حرکت ذرات رو اینجا مشاهده کنین که ذرات در ابتدا حرکتشون تند هست، چون دما 300 من یک کمی برم جلوتر تا زودتر تموم بشه. تا فریم 1000 دمای ذرات 300 هست، ولی بعد از این فریم به بعد دما شروع به کم شدن میکنه. من یه مقدار اینو میبرم جلوتر. همونجور که میبینین سرعت ذرات کمتر شده. چون که ما تو فایل دامپمون مؤلفه های سرعت X و Y و Z رو هم سیو کرده بودیم، اینجا شما ولاسیتی رو میبینین این قسمت. اگر تیک این رو هم بزنین میتونین جهت حرکت ذرات رو با این فلش هایی که نشون داده هم مشاهده کنین که ذرات به چه سمتی دارن میرن. خب حالا بیایم ببینیم که اگر بخوایم به جای ترموستات نوزهوور از ولاسیتی ریسکیلینگ استفاده کنیم چه تغییراتی باید تو این فایل اینپوت بدیم. در واقع بلوک های اول، دوم، سوم و سوم تغییری نمی کنن. فقط توی بلوک چهارم که ما اینجا ترموستات نوزهوور رو تعریف کرده بودیم کافیه این ترموستات رو حذف کنیم. برای حذف کردن یا میتونین دیلیتش کنین یا از هشتگ جلوی خطوطش استفاده کنین. این علامت هشتگ باعث میشه که این خطا تبدیل به کامنت بشن، یعنی نرم افزار دیگه این دستور رو اجرا نمیکنه و فقط به عنوان یه توضیح اون رو نادیده میگیره. و بعد دستورات مربوط به ترموستات ولاسیتی ریسکیلینگ رو قرار میدیم. همونجور که گفته بودم در ویدیوی قبلی، برای این ترموستات شما نیاز به یک فیکس NVE دارین برای اینکه پوزیشن ها رو آپدیت کنه و بعد یک فیکس تمپ ریسکیل برای اینکه سرعت ها رو ریسکیل کنه و آپدیت کنه. در اینجا تی استارت و تی استاپ رو هم رو 300 گذاشتیم برای اینکه دمای سیستم روی 300 تنظیم بشه. من دیگه اینجا این قسمت مربوط به فرایند کولینگ رو انجام نمیدم. البته میتونیم این رو هم تغییر بدیم، میتونیم فیکس 2 رو این دفعه کنسل کنیم و بعد ترموستاتمون رو دستورش رو اینجا دوباره بیاریم و به جای 300 دمای استوپ اینجا بذاریم 10. در این صورت ما از ترموستات ولاسیتی ریسکیلینگ استفاده می کنیم برای اینکه یک بار دمای سیستم رو روی 300 تنظیم کنیم و بار دوم دمای سیستم رو از 300 بیاریم روی 10. خب بریم اینو ران کنیم و ببینیم که نتیجه به چه صورتیه. برای ران این فایل اینپوت دوباره ما دستور CMD رو داریم، ترمینال که باز میشه دستور LMP این و اسم فایل اینپوت رو می نویسیم و اجازه میدیم که ران این برنامه کامل بشه. همونجور که میبینین دما روی 300 تنظیم شده و هر 1000 گام زمانی هم اطلاعات ترمودینامیکی در حال نوشته شدنه.
در اینجا 100,000 تایم استپ اول تموم میشه و وارد 100,000 تایم استپ دوم میشیم که دما رو داره از 300 کم میکنه میبره به سمت دمای 10. 300 تبدیل شده به 212 و همینجور 180 و به همین ترتیب در حال کاهش دادن دما هست. دما به 30 رسید و بعد از 100,000 تایم استپ دما به 10 رسیده. برای مشاهده فایل دامپی که با استفاده از ترموستات ولوسیتی ریسکیلینگ تولید شده، من این فایل دامپ رو داخل نرم افزار اوبیتو قرار میدم. جعبه رو با اتم ها میبینین اینجا و وقتی که روی پلی کلیک میکنم حرکت ذرات نشون داده میشه. تا فریم 1000 دما روی 300 هست. اگر ولوسیتی رو هم بزنیم نشون میده که با چه سرعتی اینا دارن حرکت میکنن. و وقتی که از فریم 1000 به بعد سرعت ذرات باید کمتر بشه چون دما از 300 میخواد بیاد به سمت 10. من یه مقدار میبرم اینو جلوتر. همونجوری که میبینین داره سرعت کم و کمتر میشه و اون منطقه‌ای که اتم در حال حرکته هم محدودتر میشه. این فلش ها که با زرد نشون داده شده در واقع جهت سرعت هر کدوم از اتم ها رو نشون میده. پس در ابتدا سرعت ها خیلی بالا هستن. 300 میبینین طول این بردار سرعت رو که چقدر بزرگ هست، ولی وقتی که دما روی 10 میبینین که طول بردار سرعت چقدر کوتاه هستش. برای استفاده از ترموستات های دیگه هم مثل ترموستات تمپر اسکیل شما در ابتدا فیکس NVE رو قرار بدین و بعد فیکس مربوط به ترموستات CSVR برنسن یا لنجواین. حتما دقت کنین که این ترموستات ها برای تنظیم موقعیت نیاز به یک فیکس NVE دارن. توصیه میکنم که شما این فایل اینپوت رو با ترموستات های مختلف ران کنین و نتیجه استفاده از این ترموستات ها رو روی نتایج ترمودینامیکی با هم مقایسه کنین. اگر جایی مشکل داشتین در ران برنامه یا در فایل اینپوت حتما برای من کامنت بنویسین. سعی میکنم که در اسرع وقت بهتون جواب بدم. پس به طور خلاصه در این ویدیو با یک فایل اینپوت دیگه آشنا شدیم و دیدیم که چطور میتونیم از ترموستات های مختلف مثل نوز هوور و ترموستات ریسکیلینگ برای تنظیم یا تغییر دما استفاده کنیم. در ویدیوی بعدی میخوایم ببینیم چطور میتونیم با استفاده از دستور کامپیوت روی خروجی ها کنترل داشته باشیم و اونها رو داخل یک فایلی ذخیره کنیم و در نهایت رسمشون کنیم. اگر این ویدیو براتون مفید بوده لطفاً اون رو لایک کنین و کانال رو هم سابسکرایب کنین و به این ترتیب به دیده شدن بیشتر ویدیوها کمک کنین. تا ویدیو بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم.